انقلاب انسان در سال 2023 با رونمایی از هوش مصنوعی بود. همونطور که میدونین یکی از ترندهای آینده‌دار بازار کریپتو میتونه مبحث هوش مصنوعی و AI باشه. همونطور که میدونین هوش مصنوعی فقط توی کریپتو کاربرد نداره، بلکه روی بلاکچین، صنعت، کشاورزی و همچنین تمام زمینه‌های زندگی ما رو قراره در بر بگیره. پس یکی از ترندهایی که ما باید حتما ارزهاش رو توی سبد خودمون داشته باشیم مبحث هوش مصنوعی هست. بریم با هم دیگه برترین پروژه های حوزه هوش مصنوعی رو بررسی کنیم. خب به نام خدا، سلام دوستان، وقتتون بخیر. امیدوارم که اوقات بسیار خوبی داشته باشین. اول از همه بچه‌ها بدون فوت وقت با هم دیگه بررسی بکنیم تحلیلی که از بیت کوین توی پست بالای صفحه داشتیم. بالای صفحه حتما میذارم، اگه ندیدین ویدیو رو ببینین تا اهداف بعدی بیت کوین رو تا چند ماه آینده کامل بهش اشراف داشته باشین. همونطور که گفتیم بچه‌ها، بالای بیت انجام شده تا اینجای کار و بچه‌هایی که روی خود بیت سیگنال باز کردن تقریبا یه 7.5% 8% اینجا سود بردن، که حالا آلت کوینایی بود که بچه‌ها مثل BCH که تقریبا نزدیک 20-25% پامپ کردن و یه عملکرد خیلی عالی دادن که ما توی چنلمون برای بچه‌ها گذاشته بودیم. حالا اینا رو بررسی داشته باشیم که این ناحیه بود برای بچه‌ها گذاشتیم و یک سود 36% اینجا هدف اولش رو تاچ کرد. توی بیت کوین بهتون گفتم بچه‌ها روند کلی و غالب برای ما فعلا نزولیه و همونطوری که میدونین تارگت های سودی که براتون دادم به این صورته. میشه انتظار داشت که حتی بعد از این اصلاح اگه پرقدرت نباشه بالایی تا این ناحیه داشته باشیم و از اینجا بخوایم انتظار ریزش بیشتر داشته باشیم. این از بچه تحلیل بیت کوین. قبل از اینکه بریم سراغ ارزهای AI که توی سبدمون قرار بدیم، ممنون میشم که این ویدیو رو لایک کنین. صاف فراموش نشه، این تنها کاریه که شما میتونین برای حمایت از ما انجام بدین. بریم سراغ بچه‌ها ارزهای AI یا هوش مصنوعی. توضیحاتی که ابتدای کار نیاز بهتون بدم به این صورته که بچه‌ها ما همیشه سبدمون باید انواع متفاوتی از ارزها رو داشته باشه. بخش اعظم سرمایه ما روی بیت کوین، اتریوم و ارزهای لارج کپ میره که ما از آیندهشون مطمئن هستیم و یه عملکرد خیلی عالی توی بازار با بازدهی پایینتر ولی مطمئنتر میتونن به ما بدن. بخشی از سبد ما باید حوزه های ترند آینده قرار بگیره، یعنی به عنوان مثال توی هالوینگ پیش رو ما حوزه های ترند متفاوتی داریم. بحث دکس ها هستن، بحث قراردادهای بیمه هستن یا آپشن و گیمینگ هست، هوش مصنوعی هست. الان به حوزه هوش مصنوعی میخوایم بپردازیم. چند تا از بهترین ارزهایی که خودم توی سبدم قرار دادم و بهتون معرفی داشته باشم. ارز اول بچه‌ها آجیکس هستش، تایم فریم روزانه صرافی کوینکس. با هم دیگه بررسی میکنیم بچه‌ها. همونطور که میبینید من اینجا براش یک حالت مثلث نزولی رو رسم کردم. خریدهایی که براتون بچه‌ها با نقاط سیاه مشخص کردم خریدهای بلند مدت من هستش و منتظرم تا به این مناطق برسه و اونجا بخوام خریدامون در 3 پله انجام بدم. یک توضیح اول کار بهتون بدم. 2 تا پله اول بچه‌ها، پله اول بحث ریزش تا محدودهای مثلا 23,000 تا میتونه باشه، پله دوم 20,000 تا 18,000 تا میتونه باشه و یه پله سوم من همیشه توی سبدم نقد نگه میدارم روی همه ارزها که در صورتی که ما کف پایین‌تر زدیم بخوام اونجاها خرید انجام بدم. ولی در صورتی که من تاییدیه ببینم که آقا خبری از به عنوان مثال رکود نیست، اخبار بدی قرار نیست اتفاق بیفته، من خریدامو در میانه راه انجام میدم که از سودش عقب نیفتم. ولی عقل حکم میکنه که شما همیشه یک مقدار آزاد داشته باشین برای بحث سبدتون. این اعداد بچه‌ها نقاطیه که من منتظرم تا این قیمت برسه این ارز و خریداش انجام بدم. اهدافی که براتون گذاشتم اهداف کوتاه مدته. اگه به چشم اسکلپ نگاه میکنین یا سوینگ میان مدت، میتونین با برخورد به این ترند تا سقفش بگیرین به عنوان مثال، یا با شکست این تا این اهداف میتونین لانگش بکنین. اما به طور کلی بچه‌ها برای آجیکس اهداف خیلی بالاتری میتونیم در نظر داشته باشیم. همونطوری که میبینین ما اگه گام حرکتی ابتدای خودمون روی حالت لگاریتمیک بررسی بکنیم، ما از ناحیه اول تقریبا اهداف $2 داره، از ناحیه بعدی اهداف 1.14 سنت و از اهداف آخرمون تقریبا 60
9 سنت. اینو دقت بکنید که بچه‌ها این سه تا اهدافی که الان بهتون گفتم مجموعاً 70% تخلیه میکنن و یک 30% نگه میدارن با توجه به اینکه این حوزه قرار ترند بشه. یه 30% نگه میدارن برای اهداف بالاتری که ممکنه این ارزا در اثر خرید هیجانی قیمت‌های بالاتر رو ببینن و اونجاها شروع میکنن به تخلیه کردن. ارز بعدی آرندیار، همونطور که میدونیم بچه‌ها با اپل یه پارتنرشیپ خیلی خوب بست و خب خبرش زمانی که اومد من قبلش به بچه‌ها معرفی کرده بودم، خریدمون انجام دادیم، یه سود 230% ازش گرفتیم و عملکرد بسیار عالی داشت. اما اگه به طور کلی بخوایم بررسی بکنیم بچه‌ها ارز آرندیا رو الان تایم فریم روزانه هستیم، بازم ما توی یک مثلث هستیم که با برخورد به سقف داره ریجکت میشه. انتظاری که هست این ریجکت به سمت مناطق پایین باشه. این نقطه رو بعید میدونم، در صورتی که ما بخوایم کف جدیدتر توی بازار بزنیم میتونیم به این ناحیه برسیم. اما من پله ها رو به صورت 30% خرید میکنم، ولی پله وسط هم اینجاها روی ارزهای هوش مصنوعی یک مقدار سنگین تره، یعنی یه 30% اینجا خرید میزنم، یه 40% و یه 30% نگه میدارم برای پله پایین تر، در صورتی که اینجا تاییدیه برگشت دیدم شرایط بازار بهبود پیدا کرد، شرایط اقتصاد جهان خوب رفت جلو، من در ادامه مسیر همراهش میشم. بازم اهداف میان مدت رو براتون گذاشتم که میتونه با برخورد به این ناحیه‌ها و بهبود بازار یه بالایی دوباره با برخورد به این ترند داشته باشه و دوباره ادامه ریزش رو بده. اما به طور کلی باز هم اینجا یه بحثی به اسم اندازه حرکت داریم. ما در ریزشی که اینجا اتفاق افتاده، اگه همین ریزش رو ما بیایم اینجا قرار بدیم از سقف، میبینیم که یک ریزش دوگانه اینجا اتفاق افتاده بر اساس رفتار خطی و لگاریتمیک. خب ما این دوتا ناحیه رو میتونیم از برخورد اول بذاریم برای اهداف بلند مدتش که اگه بخوایم بذاریم تقریبا محدودهای $28 برای توی بورانش میتونه باشه و از پله پایین به عنوان مثال اگه بخوایم بذاریم، حالا من به صورت حدودی بچه‌ها دارم براتون میذارم، این روی چارت ست بکنین، همین کاری که گفتم به صورت دقیق به دست بیارین. $18 میتونه باشه و پله فرضی که در صورتی که ما کف پایینتر بخوایم توی بازار بزنیم میتونه محدودهای $9 باشه. پس اینو میتونین در نظر بگیریم برای اهداف بلند مدت آرندیار. دوباره تکرار نمی‌کنم که روی این سه تا اهدافی که بهتون گفتم میتونین به صورت 70% تخلیه بکنین، یک 30% نگه دارین اصلا برای بلند مدت، برای اهداف بالاتر. ارز بعدی که میخوایم بررسیش بکنیم FTI هستش که حالا چارتشو برای من بالا بیاره با هم دیگه بررسی روش داشته باشیم. همونطور که می‌بینیم بچه‌ها فد یک ترند خیلی بلند مدت داره که اینجا حفظ کرده، تایم فریم روزانه است این بچه‌ها، صرافی بایننس. همونطور که می‌بینیم با برخورد به این ترند ریاکشن‌های خیلی خفنی میده، ولی از اینجایی که برخورد داشته و رفته یک گام حرکتی رو تکمیل کرده، تو برخورد دوم نتونسته سقف این گام حرکتی رو بزنه. پس انتظاری که میشه داشت اینه که در صورتی که برخورد داشته باشه تاییدیه خیلی قوی تو تایم فریم هفتگی به ما بده، میتونیم بگیم آقا این ساپورت قیمتی انجام شده و در صورتی که هم بشکنه این مکانهایی هستش که من خریدم و انجام میدم. اما اهداف بلند مدتش هم بخوام، اینا اهداف بچه‌ها میان مدته، اما اهداف بلند مدت برای بحث هاوینگ بیت کوین رو بخوام بهتون روی این ارز بدم، همین اگه ما تکرار بکنیم به صورت تدریجی، اهدافی که براش میفته نگاه کنیم محدوده تقریبا $20-21، از خط دوم محدوده تقریبا $7 و از خط آخرمون هم که گفتم در صورتی که کف جدید بزنیم و وارد رکود جهان بشه محدوده $2.5. قبلش من برم بهتون یک پیش زمینه هم بدم از میزان سودی که میتونن با برخورد به سطح‌های ما این ارزها داشته باشن. خب بچه‌ها نگاه کنین، مثلا آجیکس به عنوان مثال در تکمیل گام حرکتیش از این ناحیه تقریبا میتونه یک سود حدودی مثلا 1000%، 1300% برای ما داشته باشه و اما اگه از پایین برای ما بزنه میتونه حداقل یک سود تقریبا 1350% داشته باشه که من احتمال برای این ارز بچه‌ها محدوده $2.5 $3 رو به راحتی میبینم، چون ارزیه که بسیار عمل کرده عالی میتونه داشته باشه. به صورت حدودی بخوایم بگیم 3700-800%. حالا من دقیق ترش اگه یک مقدار بخوام بگیرم تا محدوده $3 تقریبا 3600% برابر 36 برابر. پس اینو دقت داشته باشیم بچه‌ها، به صورت حدودیه، باید ببینیم که تا چه حد هوش مصنوعی میتونه دوباره بدرخشه توی بازار رو، بخواد کنترل بازار رو به دست بگیره. ترندی که شاهدش بودیم ترند آنچنان قوی نبود و انتظاری هم که داریم اصلا این نیست از بازار. پس این بحث رو مد نظر بگیریم. و برای
ارز آرندیار ما اگه از پله اول بگیریم تا محدوده‌های تقریبا $18 تا محدوده‌های ببخشیم $21 تقریبا یه سود 2200 خورده درصد داره و از این محدوده تا $18 رو بخوایم بررسی بکنیم تقریبا یک سود 3400 درصدی داره و اگه از ناحیه آخر که به عنوان مثال دارم میگم بازار بره کف جدیدتر بزنه ما میتونیم یه عملکرد فوق العاده برای این ارزها $10 هم در نظر بگیریم تقریبا 34 برابر سود داره. فتم براتون توضیح دادم که بچه‌ها به چه صورته. اما سه تا ارز اصلی بهتون گفتم که من اینجا درصد میزان سرمایه بود. حالا من این درصد فتم براتون بگیرم که از اینتری اول تقریبا تا اینجا 18 برابر داره، تا اینجا 53 برابر و تا اینجا تقریبا 166 برابر. اهدافیه که اصلا دور از ذهن نیست. پروژه‌های متاورسی مثل سندباکس رو بررسی بکنین 3000% رشد هم توی بولران داشتن. و بحثی که وجود داره اینه که به عنوان مثال شما آلت کوین های متفاوت رو میتونید بریم بررسی بکنید که تو هالوینگ چه رفتاری از خودشون نشون دادن. بعضیا بودن که بالای 2000 برابر شدن، بالای 1000 برابر شدن و اصلا دور از انتظار نیست که پروژه های هوش مصنوعی هم بخوان همچین کاری رو انجام بدن. و از اهداف دومش تقریبا یک 60 برابر داره، یک 166 برابر و یک 457 برابر. حالا ما پله آخرش رو نمیگیریم به خاطر اینکه زیاد شما نباید مبنای کارتون قرار برین، شاید اصلا ما کف جدیدتر توی بازار ثبت نکنیم. این سه تا ارز اصلی هوش مصنوعی بود که بچه‌ها من توی سبدم قرار دادم. اما یک جم خیلی خفنم بچه‌ها من روش دارم کار میکنم، تحلیلاش انجام میدم و ارز وراسیتی هستش که با VRA نشون داده میشه. دقیقاً مثل فت بچه‌ها یک ترند بلند مدتی داشته، حالا یک مقدار نت منو داره اذیت میکنه ولی یک ترند بلند مدتی داشته و از اینجا ما یک گام حرکتی رو به سمت بالا انجام داده بودیم. اگه بخوایم اهداف بلند مدتش، کوتاه مدت‌ها و ورودها رو بچه‌ها براتون مشخص کردم. اگه بخوایم بلند مدتش هم بگیریم تقریبا محدودهای 84 سنت میشه، محدوده های تقریبا 41 سنت میشه و محدوده های حدودی 13 سنت و سودی که قراره برسونه بسیار قابل تحمله. دقت داشته باشین بچه‌ها، چیزی که از این ارز انتظار دارم اینه که یک 100 برابر رشد بکنه طی 2 سال 2 سال و نیم. اما بحثی که هست اینه که نه که کل شما به عنوان مثلا سرمایه‌تون روی این ارز قرار بدین. این ارز 100% ریسکیه، جمه و مارکت کپ زیادی توی بازار نداره. یه بخشی رو میتونین بهش تخصیص بدین، شما به عنوان مثال پله دوم برای ما فعال بکنه و تا محدودهای به عنوان مثال $0.5 هم بخواد بره و خودتون بررسی بکنین تقریبا یه چیزی حدود 383 برابر میشه. یعنی اگه شما به عنوان مثال دارم میگم 10 میلیون هم از این ارز بخواین خرید بکنین یه چیزی حدود 3700 تقریبا بهتون سودرسانی میتونید داشته باشه. پس زیاد طمع نکنین. به عنوان مثال دارم میگم کسی که داره سبد مثلا 500 600 میلیون تومان میبنده، ارزایی که مثلا مارکت کپ پایین دارن 5 تومن 10 تومن میتونه ازشون خریداری داشته باشه و توی ولتش نگهداری بکنه. اینا اگه بخوان حرکت‌های خوبی انجام بدن مطمئنا میتونن توی بازار بسیار خوب بدرخشن. اگه از محتوا خوشت اومد دوباره تکرار میکنم ممنون میشم که لایک و سابو انجام بدی و زنگوله چنلم فعال بکن. اگه تحلیل بیت کوین ندیدی بالای صفحه برات میذارم و دو تا گوشه تصویرم 2 تا ایدراپ خفن بهت معرفی کردم که به صورت رایگان میتونی انجام بدی و شانس خودت رو توی بردن ایدراپ بالا ببری. با آرزوی موفقیت، سالم و تندرست باشین.